تنها صداست که میماند. گنج شایگان. از گذشته ها، ناگفته ها و ناشنیده ها. در پادکستی سلیمی ایوبزاد. سلام و درود به مخلصان گنج شایگان. امروز در استودیو در کنار من یکی از برندگان سرشناس برنامه‌های بخش تاجیکی رادیو آزادی، البته برنامه ویدیویی و همه شما او را خوب میشناسه، شهلا گلخواجه. سلام شهلا جان. درود بر شما. چرا امروز با من است؟ به خاطر اینکه یک برنامه خیلی جالب در گذشته پخش شده بود و آن را شهلا درست کرده بود و حالا میخوام ببینم که در یادش هست یا نیست. شهلا هیچی نمیدوند که من درباره کدام برنامه فکر کرده ایستادم، در ذهنم کدام برنامه هست. خب شهلا جان، یکی از سالها در ماه ایون 10 یا 12 ایون شما به ناحیه حصار سفر کرده بودید و یک زن 63 ساله با نام حبیبه عبدالله و در یادتان می‌بیاد؟ راستش رو در خاطر نداره. خب شما آمدید آنجا دهه بابا درخان یا باترخان و این زن در سر زمین کار میکرد، کلان میزد و شما به واسطه شروع کردید. از این برنامه مهمان آزادی بود. درست میگه، یادم اومد. و کلان میزد، صدای کلان زنی هم می اومد از همونجا. بله اگر خطا نکنم موضوع این بود که زنان تاجیک استراحتشون رو چگونه میگذرونن. بله در پیش گفتار شما میگویید که فصل تابستان آمد، همه درباره رخصتی سفر میکنن اینجا اونجا برای استراحت، اما زن تاجیک بیچاره هیچ جای استراحت هم ندارد. استراحتش هم کارش است. یادتون میاد خب سیمای این زن چطور بود؟ البته از روی جوابایی که اون کس میدهند در این برنامه میشه تصور کرد، اما خودتون چی در یادتون است؟ خب در یادم است یک زنی سال خورده بودند، شاید سینی 55 و 63 اونجا گفته میشه. بله 60 باشد اگر خطا نکنم. و ما تصادفاً اون کس رو پیدا کردیم، چون معمولاً در گذشته ها انتخاب قهرمان همش تصادفی بود. ما موضوع رو میگرفتیم و در جستجوی قهرمانی وابسته به اون موضوع روحی این یا اون منطقه تاجیکستان میشدیم و اون دهه هم که شما میگید تصادفاً انتخاب کردیم. هوا خیلی تفسون بود و یادم هست با همکارم براد یوسفی اگر خطا نکنم. این خانم خیلی هم صحبت عجایب و خیلی آشکارا صحبت میکند، خیلی به سوالات شما جواب میدهد. دیگر از سرنوشت و خبر ندارید که اون خب اگر اون وقت 63 ساله بود حالا چند ساله باشد؟ نه متاسفانه، چون این اگر سال 2015 بود اگر خطا نکنم و 2016 من دیگر آمدم به پراگ و دیگر از سرنوشتی اون زن متاسفانه چیزی رو نمیدونم، چون اون زمان هم ما او رو طوری هم گفتم تصادفاً پیدا کردیم، نه رقمش رو داشتیم. بله. نه چیزی درباره اون خانم نه این معلوم میشود، از همونجا معلوم میشود که یکم میپرسید که حالا ما خلل نمیرسونیم اگر با شما هم صحبت شویم و اونم میگه که نه خلل نمیرسونه، چی خلل و صحبت شروع میشد. تشکر زیاد شهلا جان. خب این پیشگفتاری برنامه نوبتی گنج شایگان و در ادامه شنونده محترم این گزارش رو خواهید شنید، این صحبت رو، و من باور دارم خیلی به شما پسند خواهد آمد، برای اینکه بسیار چیزایی که این زنی سال خورده میگوید هنوزم دردهای جامعه ما هستند. اونجا درباره مخصوصا با سوریه رفتن جوانان میگوید، بسیار با درد دل و آرزو میکنیم که در قید حیات باشد و این صحبت رو بار دیگر خودش بشنود و اگر نه خب روحش شاد بود. و به هر ترتیب برای شما شنونده ارجمند، برای جوانان، برای اونهایی که شاید در آن وقت این برنامه رو نشنیدید ندیدید، من باور دارم خیلی مواد زیاد میدهد که درباره زندگی خود، کار خود، استراحت خود، آینده خود فکر کنید. سپاس برای شما که خاطراتم را دوباره زنده کردید. ولی ناگهانی پرسیدم که طبیعی شود. سلامت باشه شهلا جان. مهمانی آزادی، معرفی سیماهای نوی صحنه سیاسی و اجتماعی و تمایل‌های جامعه تاجیکستان از دیدگاه مهمانان آزادی. مجله ویژه رادیوی آزادی.
با عرض سلام به شنونده بین‌نهایت عزیز رادیو آزادی. برنامه مهمانی آزادی است و من گرداننده آن شهلای گلخوجه. حالا فصل تابستان و فصل گرما است و در این موسم عادتاً مردم کوشش میکنن که رخصتی بگیرند و در آسایشگاه‌ها و در حتی اونایی که مبلغ دارند در بیرون از کشور استراحت کنند. اما هستن باز کشی از مردمی که در دهات به سر میبرند و بهترین استراحت برای آنها کار در زمین است و حتی تصور هم نمیکنن که بجز این شیوه زندگی آنها باز زندگی دیگری هم نیز هست. و حالا ما به مهمانی یک خانم میرویم که در ده زندگی میکند و زندگی و استراحت او از کار عبارت است. خدا جان مونده‌های کار سلامت باشی دختر. خلال نرسونده باشی؟ نه چو خلال نرسوندی. مشکل نیست؟ نه چو کاری هر روزه از خلای ما هستند. نامشان حبیبه عبداللهیوا، ساکنی 63 ساله دهه بابا سرخان نایه ایسا. و خالا میگوید هر صبح شما با همین کلانزنی شروع میشود یا چی؟ البته با همین کلانزنی با پاویل با نم خیلی قد کار میکنیم هم با باغ منم اگر تو هم خیلی. خب خالا میبینیم باغ شما کلان است، فرزندان کمک میرسونند؟ البته کمک میرسونن. با همین اردنی فرزندان کار میکنه یا موقعی کار نمیشه. چند فرزند دارید خالا؟ 6 تا فرزند دارم. یک تا دختر 5 تا بچه. این در باغتون باز به غرض کلان با چی دار میبینیم؟ میوه دارید؟ میوه سیب، زردآلو، انگور، همه چی هست در باغمون. این روزش باگیم به همین باغکاری میگذرد یا باز یگان مشغولات دیگه هم داره؟ نه یگان دیگه مشغول، فقط نمی باغ من گندم میکاریم، نمی خیلی کارو قطعی باغ نگاه بین میکنیم، دارو میکنیم و یا پاویل میکنیم. انگورش که شد میچینیم، انگور خراب که اومد و یادم میتیم. با کی میفروشید خلا؟ نمی افغانا میبیان میگیرن میرن. افغانا کوفته منزلش میبیان نه؟ البته. نرخش ارزان است یا چی؟ خب نرخ ارزان است، خیلی همین کشک بزرگ آسان‌تر داد میچینیم همین باغ دادن میگیریم. نه خیلی فقط انگور میفروشید یا باز یگان نوی میوه دیگه؟ آلوچه میفروشیم، انگور میفروشیم، گیلاس های. از همین حساب زندگی میکنید یا که یگان نفر در روسیه هم هستن فرزندتون؟ نه با فرزندای من در روسیه نیستم، فقط همش نمیدونی تاجیکستان خودمون کار میکنن، دیگه چیزی زندگیشون نمیکنن میگردن. خودتون نموندید روسیه رفتن؟ من خودم نمیمونم. برای چی؟ برای که بچه فرزندام من نمیخوام که راه دور روم. یگان نفرش رفته بود یگان؟ یک بار یک تاش رفته 8 ماه استاده اومد دیگه نموندم شرفتنی. کارش چقدر بود در روسیه؟ کارش نقد بود، پول روی کرد، خواست زمین گرفته کن نکی نموندم دیگه، گفتم دیگه نمیمونم. صحبت تلفنی میکردید، گریه میکردید، نمیکردید برگردید چی؟ هر وقتی که تلفن میکرد بچه من از تلفن میکرد شروع گاو میزد. انا من ایس گیره میکردم دیگه گاو زدن نمیتونستم. بعد میگفتم که اكو دیگه اومدی دیگه نمیمونم طرفتنی دیگه همین قشلاق ریسک نصیبت یا همین تاجیکستان خودمون چوکره یا خی جنگو نمیتونن راحت یا تنون بالای جو میگرد روسیه گفته همین راه دور جایی بگونه. از چی بترسیدید خلا بسیار؟ خزانه که همین راه دور میترسیم میفهمی من آخیاتش میفهمی که چیزا غلطی ده تجا غلطی ده یا تشدیات او تشدیات یا تعارض کنه من همین قطعی روز کور با همین گرن ولی کنه میشینی چیکار میکنید دیگه؟ خلا مثلا هر روزتون که در همین باغ گذرد وقتی تلویزیون تماشا کنی دارید یا یگان؟ با وقتش میویم با تماشا میکنیم کینوهای میبرم دیگه با تماشا میکنیم. کدام کینوی تماشا میکنید؟ من کینوی فریده میگه تماشا خشتابانی ظالم تماشا میکنم. من نمیخوام تماشا. یعنی خودتون نمیخواد که خشتابانی ظالم باشه؟ چی من نمیخوام که من خشتابانی ظالم باشم. میخوام که همین چیز اویلی فوق گذاریم دا ناز گذاره. و کلنو گندگی نکنی، گپی گنده نگویی. کلنو کتی رنگی دوگانه هم. یگان کسی شکایت نداره؟ نه، کلنو من شکایت نداره یگان تر. خودتون عذاب دیدگی نیستید در وقتش از خشتم؟ نه. مناسبت خوب دیگه. ها، من خوب گذاشته. من زن شواری شروع کردم دیگه یگان کار ایت مهان زدن گفتن حقارت کلنو دیدگی نیستیم. اگر گیو بگن سیر نباشد با شوهرتون چه خشی نشدگی؟ در چند سالگیش ما خونه داشتید خاله؟ 18. صنفی چند تام کارش؟ صنفی 8 تمام کردم. معلوماتی ولی ندارید؟ نه. بعد چه خیلی دیدید خودتون از یگان پسی دیوار دیدید خوش کردید یا چه؟ وای من ندیدم. یعنی شما کسی دیدگی نبودید؟ نه وای آپش دیدگی نبودم دا وای من دیدگی بود ما وای نه. بابا نم خیلی هم یا آپش تاون کلین کار آره وای یا کی مرا مانده چسبید.
شما نگفتید که نه من حاضر مثلا شوهر نمیکنم شاید انتخاب خودم دارم یا دوست داشتن نداشتید؟ دور پیش خیلی گپا نبود. حاضر خیلی گپ پشتای. مهون دور پیش فقط بدنی کلانتر نگاه میکردیم که کلانتر چیزی که گویا گپی هوا قانون بودم مهون. من یا به پدر کلان شدم 7 ساله بودم پدرم بوده. من تقوم کلان کرده. تقوم چیزی که میگو مهون با گپی هم تقوم بودیم ده. ما گپی تقوی رد نمیکردیم. حاضر فکر میکنید چی با جوانو همین خیلی شده که تاثیر چی از بیشتر مثلا هیچ نمیدونم برای کشورها میرن یا که تلویزیون بسیار بردم چی تاثیر است که هیچ نمیدونم که خیلی شده که زمان خیلی شده. همین اون دوره شما خوب بود یا حاضر؟ خاکو حاضرش خوب ایو با حاضر خوب و نیکی بون میبینی که نیم نگاشته همین خوش کرده انو و نیم نگاشته تو میبینی که خانه ویران شدن نمیخیل خیلی پیشتر ها همین خیلی هم که بوده خانه ویران نمیشدن همین یک چقدر میرفتن یا نیکو قد میگشتن حاضر میبینی همین یک مهنه گذاشته میبینی که دو اول شده خانه ویران های اینم خیلی مثلا خلا همین بودن لحظه‌ای که شما شاید میخواستید بیرون از شهر روید از دهه برای میپرسی شاورتا که من خونه خشته ورم روام نروام میپرسی اجازه که داد میری اجازه که نداد و میشینی این برفتنی مثلا تئاتر یگون برفتگی هستید نه کینو را در اکران کلان تماشا نه من خیلی نیدی برای چی نمیخواید مثلا حاضر کینو تئاتر رو زیاد پیشتر خیلی مردم دخترای پیش خیلی وای نداشتند حاضر رو قایت سوزای که هم جای عقلشون اون عقلمون نمیگیری ما هون کینو تئاترمون من همین اوغلی گو باغ و راه منو اینا خیلی جلوتر است گو میجوشم گیبه تپاک میکنم آخی شیری به قطیق میکنم گودا که چوداگ میخره من باغ کینو تئاتر هوای میدارم باغ دا کینو تئاتر میهون هوای کندوی درخت تماشا میکنم میوه تماشا میکنم غذای معنویش بیشتر میکنه البته این خلا مثلا خبرها رو بیشتر از کجا میگیرید کم هم تلویزیون رو میفهمیم اما وقتی که مثلا سوئد نباشدن زمستان شما از کجا میگیرید خبر رو؟ سوئد نباشه چی زنکو هستن کو زنکو لوی او هستن من دنیا ماشین دم میری یا جد میری من زنکو گپ همین کاره میکنن من خبر ادرنی هوایو میفهمه گاز نمیشنیم فرزندو گاو میزنیم زندگی گاو میزنیم اینم خیلی کارا میشنی از خبرای داغی که در موبایل زن هست این درباره چی هست همین تشویش‌آورش همین که فرزندای مردم میگن سوریه میرن ایتا میشن همه تشویش‌آورش همین ایدا میفهمی آدم خراس دیگه با فرزند آدم زیق میشی همین پدر و مادر هم پدر و مادری چی باشن که اهل فهم باشن که فرزندای به همین راه رفتنی نمونن آخه این راه نقد نمیخوی میرن بعد ایناش ایتا میشه و راست دیگه آدم زیق میشی با خودتون مثلا فرزنداتون چه نظارت میکنید من فرزندم میگم فرزندای من باشتون شما برای بد نروید با گپی مردم نرویدتون همین فقط کاری خودتون نکنید سرتون خم کنید کارتون نکنید خسته آمدن گیری همین کاری نقص کنن کردن یک کس که پوشون گاو نزنه مثلا دلار هم شما موبایل خطان میگید دلار بلند شده است و پس شده است چیکار میکنیم اگه این دلار در کامپیوتر هیچ نیست داخل نداره همین بیارن تیان شونه میگیرن تیان هیچی میکردن یکم بار دلار دیگه است خودتون یا اونو باشه شنیدید نه خا گرفتگی هم داده سنگ فرزندم شکر سری فرزندم آورن همین نرخ بلند و پسشوی نرخ مثلا به زندگی شما هم تاثیر میرسه همین شما نگران میکنه البته میکنه خاص زندگی از بین میگذره بده که نرخ نوال که بلند شد زندگی از بین میشه البته تاثیر میرسونه نه میگم بچه‌ها همش پولدار نیست خیاط تشه لیکن نمیخوام که هم کامپلوش هم روان نمیخوام میگم همین نیم تنوی هم درنی تاجیکستان خودتون نوی همین خاله جان مثلا از همه اون مسئله که شما رو به تشویش میاره ناراحت میکنه زیق میکنه چی هست من همین مسئله که اخی من فرزندای مردم برای بعد میرن خود سوریه من هم سنورات شدن این همین زمان نوتینج کرد شدن زمان هم میفوره آدم دکی همین زمان تین باشه آرامی باشه همین وقت بچه‌ها خوش همین چیزاشون جای کارشون کار کنن گردن به وقت خوش با بگه بیان دهنی پرخنده در خونه‌شون درویان این همین میخواهم نمیخواهم که فرزندم تا زیق شوان و باشن وقتی که تنها میمونید خاله جان بیشتر درباره چی فکر میکنید درباره فرزندم فکر میکنم درباره نیوروام فکر میکنم یا جایی و یا در کار من زیق میشم نمیدونم درباره آن که یا جایی و یا در کار دیگه من نمیدونم
نمیتونم که روی نگاه کنم ده من چقدر دلم خیلی هسته ده نمیتونم یک جهشون در کرد فقط حالی من گیره میشه تو همو فرزندی من یا نیوری من نقص شده نه من فقط همین آوی دیدم در چرخ میزنه این همه خیلی چی میکنم چند نبیره دارید خاله جان؟ شکر خدا 12 تا نیوره دارم. زندگیتون چه میگذره؟ چه میچرخونه در حالی که هیچ کس در روسیه نیست از شما؟ زندگیم نه شروع تیم گذشته شده زندگی اصلا من همین باغ بود تا من میوگی باغ داریم باغای نگاه میکنه و آخری میپزه میبریم بازار میفروشیم او این همه زمستونه احسابی همین باغو میگیریم میبریم ذخیره میکنیم زمستونمونه یعنی شما امکانی ذخیره کنی داره؟ البته داره. ارده یا فقط میوه؟ همش. احسای من میوه هم این من انگور احسای من همین هم من وارینی میکنن و میفروشن و من وایش میفروشن ارد او میگیرن من خیلی زندگی رفتن میگیره. چند سو میفروشید همین اولچه اگر یک سطلش 40 سو 50 سو میفروشن. نظر به بازار ارزان تر است یعنی. لیکن زحمت بسیار طلب میکنه چه خیلی. اکی اولچه زحمت نداره. این اولچه خودش همین خیلی میروه خدا این هیچ کی نگاه نمیکنه. این همین خودش میروه خودش سرخ میشه میچینه میبری بازار میفروشه. انا تو زحمت داره. تو که زحمتش دوره. کی زحمت میکشد شوهرتون یا مسافرم؟ مسافرم پویل میکنه من میبرم بالا سرش میشینم. شما قوت دل بشید. چای میبیارم شه اوقات میبیارم شه و دورو میکنه پویلش میکنه الف دروش میکنه قبل من کلنوی وردا میکنن فرزندوی وردا میکنن. مثلا در بیشتر مثلا با همسرتون میگن با مسافر خیلی میگن در کدام وقتا شما بحث میکنید چه گپاتون میگریزد بیشتر در کدام مورد؟ اگر یکی شو اگر یگون گپی چی میکنید درستش یگون کم دی خدا شده مثلا گپ گردونید گپ گردونم چیکار خط تیز میشه میگه که مون جنگ نمیشه. در کدام لحظه شما از خودتون مثلا تیزی نشون میدید؟ در کدوم مثلا اگر گپ زدن یگون گپ سخت بیا اگر اندکه یک هم وقت قهرتون میبره قهرم میبره بودن لحظه‌ای که میخواستید که جدا شوید نه این لحظه دامون شدگی نیست تو حاضرم من اکو 42 سال شد زندگی دارم ولی این لحظه دامون نشدگی نیست. فکر میکنید همین پایداری اویله با چی وابستگی داره که اویله تیز جدا نشوند خانم‌های همین هم دیگر فهمی شوا یا دیگر گپ یا دیگر فهمی اویله جدا نمیشه. وقتی مشکلی بسیار میشه در این حالت چی مثلا شوهر کار نکنه که کار نکنه این مجبوری چیکار میکنی مجبوری طاقت کنی طاقت کردن در کار هر جا پستی بلندی دا باید آدم طاقت کنه و تنگ هم که آیا طاقت میکنی یعنی مسئولیت زن طاقت کردن است. زن طاقت کردن همین زن طاقت کنه اگر مرد برد میکنه مرد نه که زن طاقت نکنه که تو چی هستی که من هستم گو انا وقتا بعد جدایی با چی میشه. همین زندگی ده از شهر با چی فرق میکنه فکر میکنی از زنانی از شهر؟ بله شهر همین که شلوغ همه چی هست همه چی مایویه شهر ده چی همه خریده یه این خدا من نخریم من این درخت میکنی میخوریم این شلوغ ساز ده شهر شلوغ سازه همش پولکیه. اگر بابا مثلا شما باز از نو جا میشته میخواستید که مکتب تمام کنید مثلا معلومات عالی داشته باشید در یگان کارخانه کار کنید در سر زمین نبود در یگان کار لباس پوشان باشید روید اون وقتی خیلی گپو نبود دوروی مونده این خیلی گپو نبود که رویم یا جو خونه خیلی کنیم نبود یا جو کار کنیم. اما حاضر میخواستید که خودتون هم درآمد بیارید به خونه؟ انا حاضر میخوای که زمان دیدم میفهمی که میگی که کاش که وقتش میخوندم یا کارا میشدم انا خیلی حاضر ده فکر میکنی که همین میخوندی ساز بوده نه که اون وقت ما نفهمیده دیر کردیم. خب خدای عزیز تشکر زیاد که با ما هم صحبت شدید و درباره زندگیتون با ما قصه کردید از مشکلاتتون گفتید و امیدوارم که باغ شما همیشه سبز باشد و کیسه شما هم پر از پول باشد و دست خودتون همیشه آراسته باشد. رحمتی کنم. و حالا شنونده عزیز وقتی برنامه هم به پایان میرسد و دویندم من شهلا گلخواجه با شما بودم. خداحافظ. در راه هستید مهمانی یا در جای کار علاجه خواندن ندارید امکان دیدن هم پادکست رادیوی آزادی را بشنوید. نقل گوشکی تنها برای شما
در وقت دلخواه و جای دلخواه.